درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کیف موتیفی زیبای دیگه. قرار هست اتصال و بند کیف رو امروز با هم داشته باشیم. توی ویدیوی قبلی که لینکش رو این بالا براتون قرار میدم، ما اومدیم موتیف زیبای برگ رو با هم بافتیم و حالا توی این ویدیو اتصال کار رو بهتون میگم، بند زیبای اون کار رو بهتون میگم و مونتاژ کار رو در واقع با هم خواهیم داشت. به این صورت درون کیف هست، میتونید آستر بدوزید، میتونید در سایزهای مختلف اون رو ببافید. وقتی دارید موتیفتون رو میبافید چندین رج دیگه به اون اضافه کنید تا موتیف بزرگتری داشته باشید، یا اینکه در همین سایز از نخ با ضخامت بیشتر، انواع نخهای کتان مکرمه، پلیستر، مکرمه کتان فکر میکنم بهتر باشه، و یا با کانواهای ضخیم‌تر هم میتونید این کار زیبا رو ببافید. یک بند بسیار زیبا و کیوتی رو با هم دیگه امروز میبافیم. البته شما میتونید از انواع بندهای موجود در بازار هم از این کار استفاده کنید. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا و جذاب رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب یادتون نره، اون زنگوله رو هم فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و تشریف بیارید ویدیو رو تماشا کنید. و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم با هم دیگه برای آموزش این کار زیبا. قرار هست امروز این موتیف ها رو به شکل یک کیف با هم ببافیم. من موتیف ها رو به این شکل روی هم دیگه قرار میدم و چیدمانش رو ابتدا بهتون میگم. همونطور که قبلا هم بهتون گفتم میتونید موتیف ها رو بزرگتر بافت بزنید تا کیف بزرگتری داشته باشید. هر اندازه که دوست داشتید میتونید موتیفتون رو بزرگتر ببافید. خب ببینید به این صورت چیدمان کیفمون هست که من از این قسمت شروع میکنم به اتصال و وصل موتیفمون، برمیگردم پشت بافت و این قسمت رو هم اتصال میدم و در ادامه این قسمت و پشت این کار رو ببینید، یعنی به این صورت اتصال داده میشه. از این قسمت حالا باز بهتون کامل نشون میدم، اتصال میدم تا به این قسمت گوشه، بعد برمیگردم از این قسمت میام تا این قسمت گوشه. خب پس بریم با هم دیگه اتصال این کار رو داشته باشیم. خب برای اتصال بافتمون ببینید ما توی گوشه کارمون اینجا 3 تا زنجیره داشتیم، 1 2 3. میام توی زنجیره دوم لوپ پشتیش رو میگیرم، یه لوپ کار رو، موتیف زیر هم به همین صورت. ببینید 1 2 3 روی موتیف دوم، زنجیره دوم لوپ پشتی رو به این شکل میگیرم و میام نخ رو اینجا وصلش میکنم به این صورت. اینجا 1 زنجیره میزنم. روش اتصالی هست که توی موتیف‌های دیگه هم قبلا با هم این مدل اتصال رو و در ادامه روی زنجیره بعدی که زنجیره سوممون بود قلاب رو وارد میکنم. 1 نخ اینجا، اجازه بدید من چون قلابم همونطور که گفتم یه خورده بزرگتر بوده، به این صورت توی زنجیره بعدی که زنجیره سوم هست وارد میکنم و 1 پایه بست میزنم، نخ میگیرم، بست میزنم. به همین صورت روی هر کدوم از پایه ها این الگو رو تکرار میکنم. سعی کنید بست ها خیلی کشیده نباشه تا کارتون کشیدگی نداشته باشه. خب به این صورت اون رو ادامه میدم. روی هر کدوم از چه زنجیره باشه چه پایه یه لوپش رو میگیرم رو به روی هم دیگه. خب به همین صورت به این شکل من اون رو اتصال میدم تا برسم به قسمت گوشه بافتم. خب ببینید به این صورت من اتصال کار رو دادم. حالا باید بیایم این قسمت بافت رو هم به همین شکل اتصال بدیم تا به ابتدای بافتمون برسیم. همون روش اتصال رو پیش میگیریم. میام الان روی زنجیره ها هستم. روی اولین زنجیره وارد میشم، 1 لوپش رو میگیرم، موتیف بعدی هم به همین صورت و اون رو ادامه میدم. روی زنجیره دوم 1 لوپش رو میگیرم از هر دو طرف موتیف و اتصال رو به همین صورت انجام میدم. به پایه ها که رسیدم
روی اولین پایه از هر دو موتیف یک لوپ رو میگیریم و به همین صورت اتصال رو انجام میدیم. خب گوشه بافت رو که اتصالش رو به این شکل دادم دیگه خیلی راحت اون رو ادامه میدیم. به این شکل زنجیره ها رو هم به همین صورت میگیریم و ببینید اتصال کار. من اینجا خورده نخم کشیده تر شده، بازش کنم دوباره اتصال بدم به این صورت. خب اون رو ادامه میدم تا برسم به ابتدای بافتم روی همون زنجیره ها. خب دوستان ببینید به این صورت من این قسمت بافت به همون شکلی که توضیح داده شد اومدم اتصالش رو دادم. آخرین پایه‌ای که بافتم اومدم روی اولین زنجیره این موتیف و اولین زنجیره یه دونه اتصال دادم. حالا میخوام قسمت بعدی رو بیارم روی کار و اتصال بدم به همون شکل گفته شده. ببینید این موتیف این قسمت رو از اینجا شروع میکنیم به اتصال و بعد برمیگردیم پشت بافت رو. حالا ابتداش رو بهتون بگم. ببینید مثل همونه، هیچ فرقی نمیکنه. 3 تا زنجیره اینجا داشتیم. روی زنجیره دوم 1 2 3 روی زنجیره دوم یک لوپش رو میگیرم. این قسمت زنجیره اولش رو بافتم، میام روی زنجیره دوم هم دیگه نخ رو قطع نکردم، با همون دارم ادامه میدم. یک پایه بست میزنم و اون رو ادامه میدم. زنجیره بعدی یک پایه بست میزنم. روی پایه ها که رسیدم به همون صورت الگو رو ادامه میدیم تا دوباره به گوشه بافت برسیم. گوشه بافت هم که رسیدیم مثل همون چیزی که گفته شد اتصال رو انجام میدیم. خب ببینید به این شکل. پس میام این قسمت اتصال تا اینجا میدم، بعد برمیگردم پشت بافت رو میام تا به آخر اتصالش رو کامل میکنم. خب دوستان به این صورت که میبینید من این قسمت کار رو هم اتصالش رو اومدم انجام دادم. پشت و روی کار به این صورت اتصال داده شد. حالا میخوام دور لبه کارم رو یک رج ساده بافی کنم. خب بعد از اینکه دونه آخر رو اتصال دادم با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. این قسمت اینجا یک زنجیره میزنم. میتونیم اضافه نخ رو با همراه داشته باشیم و تمیزکاری کنیم و در ادامه میام همینجا یک پایه کوتاه میبافم و میام به این پایه کوتاه یک مارکر میدم تا ابتدای رج رو داشته باشم و در ادامه همینجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم، یعنی 2 تا کوتاه بافتم. میام توی فضای بعدی 2 پایه کوتاه میبافم و روی 3 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه کوتاه اینجا بافت میزنم. روی پایه ها در واقع یک پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه. تکرارش میکنم. روی پایه ها هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. در فضاهای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه. خب اون رو ادامه میدم تا برسم این قسمت گوشه کارم. خب به این صورت پایه کوتاه ها رو که بافتم به قسمت گوشه کار که رسیدم میام توی این فضای زنجیره گوشه 3 تا پایه کوتاه اینجا بافت میزنم و از روی اولین پایه بعد ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه. روی پایه یک پایه کوتاه و به همین روش این الگو رو ادامه میدم دور تا دور کارمون. به این قسمت که رسیدیم 2 تا پایه کوتاه اینجا میبافیم و باز میایم ادامه میدیم کار رو تا برسیم به ابتدای بافته. به آخر رج که رسیدم توی آخرین فضا هم میام 2 تا پایه کوتاه هم اینجا بافت میزنم. مارکر رو حالا در میارم و روی اولین پایه کوتاه که بهش مارکر هم دادم میام بست میزنم. نخ رو یک مقدار بلندتر کاتش میکنم. خب ببینید این
شکل کیفمون شد. مرتب میکنه. میتونید دهنه کیف رو هم یک اتو بخار بدید تا مرتب تر ایستایی داشته باشه. خب این از این کار. و اضافه نخ رو حالا میام میبرم پشت بافتم و میتونید با سوزن همین کار رو انجام بدید. خب حالا در ادامه میخوایم بند کیفمون رو ببافیم. حدود 40 سانتی متر نخ رو اینجا آزاد قرار میدیم و از اون به بعد میایم بافت رو شروع میکنیم. یک گره میزنیم روی قلابمون و شروع میکنیم به زدن زنجیره. 1 2 3 4 5 شروع میکنیم به زدن زنجیره و 65 زنجیره میزنیم. خب به این صورت من 65 زنجیره که زدم، در ادامه یک زنجیره هم اضافه تر میزنم. حالا میام از روی زنجیره بعدی کار رو یه خورده میچرخونم روی لوپ پشتی، یعنی نخ پشتی بافت رو اینجا کامل هم مشخص هست. میام میگیرم و پایه کوتاه میبافم. حالا شاید این قلاب من یه خورده بزرگ باشه. به این صورت میگیرم و پایه کوتاه روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم که در نهایت من همون 65 تا پایه کوتاه باید داشته باشم. خب پس به این صورت روی لوپ پشتی پایه کوتاه بافت میزنیم و در نهایت 65 تا پایه کوتاه باید داشته باشیم. خب اون رو ادامه میدم. به آخر رج که رسیدیم روی آخرین پایه هم یک پایه کوتاه میبافیم به این صورت و یک زنجیره اینجا میزنم. اینجا میام نخ رو یه مقدار بلندتر میگیرم و کاتش میکنم. خب به این صورت و در ادامه بافت میام از روی این پایه کوتاهی که اینجا بافتم این مارکر رو اینجا در میارم و پایه ها رو میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. روی پایه 11 هم میام دوباره یک مارکر بهش میدم اینجا و اون رو نشاندار میکنم. سمت دیگه بافت هم به همین صورت از پایه آخر که بافتم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 میام روی پایه 11 هم و یک مارکر بهش میدم به این صورت تا به اینجا. خب در ادامه حالا مارکر سمت راست رو اینجا در میارم و قلاب رو وارد میکنم. نخ میگیرم اینجا و 1 2 3 زنجیره میزنم. همینجا میام 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 روی اولین پایه بلندی که بافتم. ببینید این 3 تا زنجیره از این پایه بلند. روی اولین پایه بلند میام یک مارکر میدم و عذر میخوام به این صورت میام روی پایه بعد گندمی رو کامل میگیرم. شروع به بافت پایه بلند میکنم و روی هر پایه 2 تا پایه بلند بافت میزنم و اون رو ادامه میدم به این صورت. پس توی این رج ما میام روی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند بافت میزنیم به این صورت. اون رو ادامه میدیم تا برسیم به دونه آخر. به آخر رج که رسیدیم پایه‌ای که روش مارکر بود مارکر رو در میاریم و میایم روی همون پایه هم 2 تا پایه بلند اینجا میبافیم. خب به این صورت یه حالت چین پیدا میکنه کارمون
و در ادامه بافت حالا 3 تا زنجیره میزنم و کار رو میچرخونم. میام روی همین پایه، این پایه هست که روش 3 تا زنجیره زده، روی همین پایه اینجا 2 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو یک بار دیگه تکرار میکنم. میام روی هر پایه 2 تا پایه بلند بافت میزنم تا به قسمتی که پایه‌ای که مارکر هست برسم. به این صورت. خب این الگو رو ادامه میدیم. پس روی هر پایه 2 پایه بلند بافته میشه تا برسیم به پایه آخر که روی پایه آخر هم 2 تا پایه بافته میشه. به پایه آخر که رسیدیم که مارکر داشت، مارکر رو در میاریم و روی این پایه هم 2 تا پایه بلند طبق الگو بافت میزنیم و یک زنجیره میزنیم اینجا دیگه، نخ رو کاتش میکنیم. ببینید این میشه شکل بافتمون. خب حالا میریم سمت دیگه کارمون. این قسمت رو که الان بافتیم، این سمت دیگه بافتمون رو هم به همین صورت که اینجا اومدیم کار انجام دادیم باید این سمت رو هم به همین صورت بافت بزنیم. میریم از ابتدای بافتمون، ما 11 تا پایه اینجا جدا کرده بودیم و نبافته بودیم دیگه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 درست روبروی همین پایه قرار میگیره. میایم اینجا درست مثل چیزی که بافتیم اینجا اون رو تکرار میکنیم، نخ رو وصلش میکنیم و 3 تا زنجیره میزنیم، همونجا شروع به بافت میکنیم و 2 تا پایه بلند اینجا بافت میزنیم. میام روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم و 2 پایه بلند هم اینجا میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. خب روی هر پایه 2 تا پایه بلند بافت میزنیم تا برسیم به ابتدای بافتمون که میشه اینجا، تا روی همین پایه که اگه از این طرف بیایم بشمریم 11 تا پایه این برداریم. به این صورت میبافیم، 3 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم درست مثل چیزی که اینجا بافته شد. این سمت هم تکرار میکنیم، یعنی دورش به همین صورت بافت میزنیم، نخ رو قطع میکنیم و میایم برای اتصال کارمون. خب دوستان به این صورت من 2 طرف کار رو به این شکل بافتم و یک بند چیندار اینجا به همون داده. حالا میخوایم این بند رو روی کیفمون سوار کنیم. این قسمت روی بافتم هست که پای بلندها رو بافتیم، روی بافته. خب میام این قسمت اضافه کار رو اینجا وارد میکنم از تو گوشه بافتم. این نخ اضافه برای این بوده که بتونیم این رو بهش اتصال بدیم. ببینید این روی بافت است، این به این صورت میاد اینجا و به این شکل رو اینجا باید دوخ بزنیم. پس سوزنمون رو میایم اینجا نخ میکنیم و اون رو شروع میکنیم به دوخته کارمون. از لابلای پایه ها اون رو ردش میکنیم. به این صورت از گوشه بافت هم میگیریم و در واقع اون رو اینجا کوک میزنیم. به همین صورت ادامه میدم. قسمت دیگرش رو هم به همون صورت به همین شکل اون رو ادامه میدیم. گوشه بافت رو میام اینجا محکمش میکنم و به همین صورت ببینید این میشه پشت کار من. خب به این شکل اینجا این کار رو ادامه میدیم و اضافه نخ رو میام لابلا میچرخونم و اون رو پنهونش میکنم.
به این صورت. سمت دیگه بافت اون رو هم دقت کنید که کارتون نچرخه. ببینید این روی بافت هست دیگه. خب به همین صورت سمت دیگه بافت رو هم میام از این فضای گوشه واردش میکنم، میکشم میارم بیرون و در ادامه میام پشت، اجازه بدید این رو هم بیارم، به این صورت قرار میگیره. خب این باید پشت بافتمون باشه که اینجا این رو دوخت میزنیم. با نخ اضافه رو درون سوزن میکنید و به همین صورت اینجا اون رو کاملش میکنیم و در واقع اتصال میدیم. خب دوستان به این صورت من دو طرف بند رو اومدم بهش وصلش کردم. فوق‌العاده جذاب و کیوت هم هست و اومدم بهش یه دونه دکمه اینجا دوختم. حالا پشت بافت رو میخوام جای زنجیره براش درست کنم که اینجا چند تا زنجیره بزنم که بتونیم دکمه رو توی اون قرار بدیم. میام اینجا پشت بافت این قسمت نخ رو وصلش میکنم و یه تعداد زنجیره میزنم نسبت به اندازه دکمتون. ببینید دکمتون چقدر بزرگ است. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا زنجیره اینجا میزنم. میام نخ رو اینجا کاتش میکنم به این صورت و اون رو اضافه نخ رو در واقع میارم پشت بافت. خب به این صورت و اینجا میام این دوتا رو به هم گره میزنم. این قسمت همونطور که گفتم شما ببینید اندازه دکمتون در چه حدی هست و بعد زنجیره بزنید به اندازه اون تقریبا. حالا من دکمه ای استفاده میکنم که تو خونه موجود داشتم. به این شکل چند تا گره هم اینجا میزنم و اون رو میام درون سوزن میکنم، اضافه نخ رو این لابلا میچرخونم و پنهونش میکنم. خب به این صورت من این تمیزکاری کار رو انجام دادم. حالا کار رو که بچرخونم به این صورت میام و درون این دکمه اون رو قرار میدم. یه نکته ای رو هم بگم، اگر خواستید کیفتون رو آستر بدید اول دکمه اینا رو کامل بدوزید بعد آستر به کارتون بدید. به این صورت فوق‌العاده جذاب و کار زیبایی هست. همونطور که گفتم شما میتونید، من الان هر موتیف رو 10 رج بافتم، شما میتونید 15 16 رج موتیفتون رو ادامه بدید و بزرگتر ببافید و یک کیف بزرگتر و جادارتر و زیبایی داشته باشید. و بند رو هم که من به این صورت بافتم، شما به هر روش دیگه‌ای که دوست داشتید، حتی بندهای آماده درون بازار هم میتونید استفاده کنید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.